روز اول، نعمت‌های الهیت را در نظر بیاور. از وقتی شکرگزاری را در زندگیم شروع کرده‌ام، کل زندگیم متحول شد. ویلی نلسون، آهنگساز. حتما از مردم شنیده‌ای که میگویند خدا را بابت نعمات زندگیت شکر کن. وقتی به آنچه بابت آنها شاکر هستی توجه کنی، دقیقاً همین کار را میکنی. اما شاید متوجه نبوده‌ای که در نظر آوردن مواهب الهی یکی از قدرتمندترین تمریناتی است که میتوانی در عمرت انجام بدهی و همین مسئله به گونه‌ای معجزه‌آسا کل زندگیت را متحول میکند. وقتی از بابت نعماتی که داری خدا را شکر کنی، هر چقدر هم ناچیز باشند، متوجه میشوی که همین چیزها فوری زیاد میشوند. اگر در مورد پولی که داری خدا را شکر کنی، هر چقدر هم کم، به چشم می‌بینی که پولت به گونه‌ای معجزه‌آسا زیاد می‌شود. اگر در مورد رابطه‌ای شاکر باشی، هر قدر هم که چنگی به دل نزند، می‌بینی که به شکلی شگفت‌انگیز بهتر می‌شود. اگر در مورد شغلی که داری بنده‌ای شاکر باشی، حتی اگر شغل رویایی‌ات نباشد، اوضاع کم کم تغییر می‌کند به طوری که تو از شغلت بیشتر لذت می‌بری و ناگهان سر و کله انواع فرصت‌های شغلی برایت پیدا می‌شود. عکس قضیه این است که وقتی ما مواهب خود را در نظر نگیریم و خدا را شکر نکنیم، ناخواسته در دام برشمردن موارد منفی می‌افتیم. وقتی ما در مورد آنچه نداریم حرف بزنیم، در اصل موارد منفی را مورد توجه قرار داده‌ایم. زمانی که ما از دیگران انتقاد یا خرده‌گیری کنیم یا در مورد ترافیک، انتظار کشیدن در صف، تأخیر، مسائل دولتی، نداشتن پول کافی و بدی هوا گله کنیم، موارد منفی را مد نظر قرار داده‌ایم. وقتی ما بر موارد منفی تمرکز کنیم، همانها زیاد می‌شوند. اما از همه مهمتر، با در نظر آوردن هر مورد منفی، مواهب الهی موجود بر سر راه را کنار می‌رانیم. من هر دو راه را امتحان کرده‌ام. مد نظر قرار دادن داشته‌ها و نداشته‌ها و می‌توانم به تو اطمینان بدهم که مد نظر قرار دادن برکات الهی تنها راه سرازیر شدن نعمت به زندگیت است. به عنوان اولین کار در صبح یا در هر ساعتی که روزت را آغاز می‌کنی، نعمت‌های الهیت را در نظر بیاور. می‌توانی فهرست نعمت‌ها را بنویسی یا آن را در کامپیوترت تایپ کنی یا با استفاده از دفترچه یادداشت‌های روزانه تمام موارد قابل شکرگزاری را یکجا نگهداری. امروز فهرستی ساده از 10 مورد قابل شکرگزاری زندگیت تهیه کن. وقتی انیشتین تشکر می‌کرد، درباره چون و چرای شاکر بودنش می‌اندیشید. تو هم وقتی دلیل شکرگزاریت را در مورد چیزی به خصوص، فرد یا وضعیتی مد نظر قرار بدهی، حال و هوای شکرگزاری را بسیار عمیق‌تر احساس می‌کنی. یادت باشد که اجاز شکرگزاری طبق میزان احساسات تو روی می‌دهد. بنابراین با هر موردی در فهرست خودت بنویس که چرا از این بابت شکرگزار هستی. در اینجا چند ایده برای تهیه فهرست آمده است. واقعا خدا را از بابت جای خالی شکر می‌کنم، چون جای خالی. وقتی نوشتن فهرست 10 نعمت خود را تمام کردی، برگرد و تک تک آنها را هم در ذهنت و هم با صدای بلند بخوان. وقتی به آخر هر نعمتی رسیدی، عبارت اعجازآفرین خدایا شکرت، خدایا شکرت، خدایا شکرت را 3 مرتبه بگو و تا جایی که ممکن است حال و هوای شکرگزاری را احساس کن. برای اینکه به تو کمک شود تا حال و هوای شکرگزاری را بیشتر حس کنی، می توانی در مورد خدا، کائنات، نعمت‌های الهی، زندگی، خود برتر یا هر چیزی که به ذهنت رسید شکر کنی. وقتی شکرگزاری را به سمت چیزی یا کسی جهت بدهی، حتی بیشتر آن را احساس می کنی و شکرگزاریت قدرت بیشتری خواهد داشت و حتی اعجاز بیشتری به وجود می آورد. به همین دلیل است که فرهنگ‌های بومی و کهن نمادهایی مانند خورشید را انتخاب می‌کردند تا شکرگزاریشان را به آن سمت جهت بدهند. آنان صرفاً از نمادهای فیزیکی استفاده می‌کردند تا منشأ تمام خوبی‌ها را در کائنات جلوه‌گر کنند و با تمرکز بر آن نماد احساس قدردانی بیشتری می‌کردند. تمرین مد نظر قرار دادن مواهب الهی به منظور دگرگونی زندگیت به قدری ساده و قدرتمند است که دلم می‌خواهد 10 نعمت دیگر را روزانه به مدت 27 روز به فهرستت اضافه کنی.
شاید خیال کنی که هر روز پیدا کردن 10 مورد قابل شکرگزاری کار دشواری است. اما هرچه بیشتر در این مورد فکر کنی، بیشتر پی میبری که چقدر نعمت قابل شکر داری. به دقت به زندگیت توجه کن و ببین که تاکنون چه نعمتهایی را دریافت کرده ای و دریافت روزانه این نعمتها همچنان ادامه دارد. به راستی خیلی چیزها هست که تو باید بابت آنها شاکر باشی. تو می توانی از بابت خانه، خانواده، دوستان و شغلت شاکر باشی. می توانی خدا را برای وجود خورشید، آبی که می نوشی، غذایی که می خوری، هوایی که تنفس می کنی و بدون هیچ کدام از آنها زنده نبودی شکر کنی. تو می توانی خدا را از بابت درختان، حیوانات، اقیانوس‌ها، پرندگان، گل‌ها، گیاهان، آسمان آبی، ستارگان، ماه و سیاره زیبای ما شکر کنی. می توانی بابت حواس پنجگانه‌ات شاکر باشی. چشمانی که با آن می بینی، گوش‌هایی که با آن می شنوی، دهانی که با آن مزه‌ها را می چشی، بینیت که با آن بو می کنی و پوستت که با آن احساس می کنی. می توانی بابت پاهایی که با آن راه می روی، دستهایی که تقریباً برای هر کاری از آنها استفاده می کنی، صدایی که با آن ابراز وجود و با دیگران ارتباط برقرار می کنی شکرگزار باشی. تو می توانی خدا را از بابت دستگاه ایمنی شگفت‌انگیز بدنت که تو را سالم نگه می دارد و تمام اندامهایت که جسم تو را حفظ می کنند تا بتوانی زنده بمانی شکر کنی. اما در مورد شکوه و جلال ذهنت که فناوری هیچ کامپیوتری در دنیا به پای آن نمی رسد چطور؟ فهرستی از مواردی که زمینه‌های مهمی را خاطرنشان می‌کند که می‌توانی در آنها دنبال مواهب زندگیت بگردی و خدا را از بابت آنها شکر کنی، در ادامه آمده است. می‌توانی هر موقع که خواستی مواردی دیگر را بسته به اهمیتشان به فهرستت اضافه کنی. موارد اعجاز شکرگزاری از قبیل تندرستی و جسم، شغل و موفقیت، پول، روابط، امیال، شادی، عشق، زندگی، طبیعت، سیاره زمین، هوا، آب، خورشید، کالاهای مادی و خدمات و موارد انتخابی خودت. لازم است به گونه قابل ملاحظه حال و هوای بهتر و شادتری داشته باشی. هر دفعه که نعمت‌های الهی‌ات را مد نظر قرار بدهی و اینکه چه احساس خوبی درباره‌شان داری، شاخصی است از اینکه چقدر احساس شکرگزاری می‌کنی. هرچه بیشتر شکرگزاری را احساس کنی، خوشحال‌تر خواهی بود و سریع‌تر زندگیت دگرگون می‌شود. بعضی روزها واقعاً خیلی سریع احساس شادی می‌کنی و بقیه روزها شاید کمی بیشتر طول بکشد. اما همچنان که هر روز نعمت‌های الهی‌ات را برمی‌شماری، هر دفعه متوجه تفاوت بیشتر و بیشتری در احساس و حال و هوای خودت می‌شوی و می‌بینی که نعمت‌های تو به گونه‌ای معجزه‌آسا پیش روی خودت چند برابر می‌شود. یادآوری: حواست باشد که تمرین فردا را همین امروز بخوانی، چون لازم است قبل از اینکه فردا را شروع کنی، کار به خصوصی انجام دهی. خلاصه تمرین معجزه‌آسای شماره 1: نعمات الهیت را در نظر بیاور. 1. به عنوان اولین کار در صبح فهرستی 10 تایی از نعمت‌های زندگیت که بابت آنها شاکر هستی تهیه کن. 2. دلیل شکرگزاریت را برای هر نعمتی بنویس. 3. برگرد و فهرستت را بخوان، یا در ذهنت یا با صدای بلند. وقتی به انتهای هر مورد رسیدی، عبارت اعجازآمیز خدایا شکرت، خدایا شکرت، خدایا شکرت را بگو و تا جایی که ممکن است حال و هوای شکرگزاری برای نعماتت را احساس کن. 4. 3 مرحله اول این تمرین معجزه‌آسا را هر روز صبح به مدت 27 روز تکرار کن. 5. تمرین معجزه‌آسای فردا را همین امروز بخوان.